بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بحثمان همواره با آداب دعا و مسائلی مرتبط به دعا ادامه می دهیم. در نشست گذشته به اتفاق یکدیگر بحث جدیدی آغاز و شروع نمودیم و اون بحث آداب دعا. یک سری از مسائلی مرتبط به آداب دعا در نشست گذشته به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. اکنون در این جلسه انشاءالله تعالی باز هم همان موضوع ادامه می دهیم. در نشست گذشته عرض شد بر این که یکی از مهمترین آداب دعا این است که در واقع زمانی که یک بنده مسلمان بخواهد دعا کند، ضمن این که رو به استقبال قبله باشد، ضمن این که اگر شرایط فراهم باشد مستحبه که طهارتی یک مسلمان داشته باشد و ضمن این که در واقع از آداب مهم دعا دو دست خودش را بالا ببرد در اثنای دعا و راز و نیاز. و یکی از موارد مهمی که در نهایت نشست گذشته به اون اشاره داشتیم این است که با صلوات فرستادن بر پیامبر علیه الصلاة و السلام و بر آل و خاندانش دعایمان را شروع کنیم و همچنین با همین صلوات فرستادن دعایمان را به پایان برسانیم. این چند موردی که در مورد آداب دعا در نشست گذشته به اون اشاره شد. اکنون آداب دیگری هم به اون اضافه کنیم. مورد دیگری که در آداب دعا بایستی رعایت شود این است که در واقع دعا کنیم و به استجابت دعا یقین داشته باشیم. یعنی یک فرد مسلمان بگوید که من دعا میکنم و من نیازم با خالق خودم را در میان میگذارم، من تمام مشکلات خودم را برای حل کردن اونها از الله ذوالجلال میخواهم و درخواست دارم. الان یک بنده مسلمان اینجاست که بایستی دعا کند و یقین داشته باشد به استجابت دعا. چرا که یک بنده مسلمانی که بر الله ذوالجلال توکل کند و چنین حسن نیتی داشته باشد نسبت به خالقش، الله ذوالجلال به فضل و کرمش اینجاست که دعاهای او را استجابت می کند. یک بنده مسلمان به لحاظ شرعی حق ندارد بگوید الان من یک مشکلی برام پیش آمده، الان یک مصیبتی هست، یک گرفتاری هست، پس مدتی شروع کنم دعا می کنم و ببینم چه بشه. استجابت شد که شد، نشد هم ضرری نکردم. با این عقیده یک مسلمان معامله‌ای با خالق خودش نداشته باشد. توجه فرمودید؟ و این حتی به لحاظ شرعی جایز نیست. این یک نوع معامله بین یک بنده و الله ذوالجلال می باشد و این عدم در واقع توکل بر حق می باشد. یک بنده مسلمان بایستی که یقین داشته باشد که من دعا می کنم و دعاهایم استجابت می کنم. پس اینجاست که نه این که در واقع بگوید من یک تستی بگیرم، یک آزمایشی کنم، تجربه‌ای بشه، دعا استجابت شد و یا نشه. نه، چنین نیست. بلکه یک بنده مسلمان بایستی یقین داشته باشد به استجابت و دعا کند. و امر دیگری هم
که از آداب دعا می باشد و مرتبط به همین مورد استمرار بر دعا. توجه فرمودید؟ این که یک بنده مسلمان مستمرا بایستی دعا کند، استمرار داشته باشد، با سماجت استمرار دعا کند. یعنی اینکه به خودش تلقین نکند که من 10 روزی 1 ماهی کمتر بیشتر دعا میکنم و ببینم اگر استجابت شد که چه بهتر، نشد که هیچ. نه، این امر جایزی نیست به لحاظ شرعی، بلکه چه دعاهایت به ظاهر استجابت شود و چه به ظاهر استجابت نشود، این بنده مسلمان بایستی بر دعاهایش مستمر باشد. خب الان ضمن مستمر بودن بر دعا، اصرار بر دعا بایستی یک بنده مسلمان داشته باشد. توجه فرمودید؟ اصرار کند. چگونه زمانی که یک بنده مسلمان در مورد یک امر دنیوی در این دنیا، زمانی که به یک شخصی مراجعه میکند و یا به اداره مراجعه میکند و الی آخره میخواهد که در واقع یک مشکلی از مشکلات دنیویش حل شود، چگونه مکررا مراجعاتی دارد، اصرار دارد، با سماجت پیگیر قضایا می شود. پس اینجاست که در مورد دعا این است که ضمن یقین داشته باشن و ضمن این که مستمر باشه یک فرد بر دعا، اصرار بر دعا داشته باشیم. یعنی این که یک بنده بر پروردگار خودش اصرار کند، بارها و بارها دعاهایش را تکرار کند تا در نهایت به این امید که بله دعایم استجابت می شود. و اینجاست که الله ذوالجلال بنا به حدیث نبوی شرمنده بنده اش می شود که دعاهایش را استجابت نکند. توجه فرمودید؟ پس اینجاست که بایستی که دعا کند و اصرار کند و استمرار داشته باشد بر دعا، استمرار داشته باشد. الان ممکن است یک بنده مسلمان سوالی براش مطرح شود که خب ممکن است من مستمر باشم بر دعا کنم و اصرار هم دارم و الی آخره، اما استجابت نمی شود، مشکل من حل نمی شود. وظیفه من و شمای مسلمان، برادر و خواهر بزرگوار، این است که الله ذوالجلال به ما دستور دادند که ادعونی استجب لکم. الله ذوالجلال به ما دستور داده که مرا دعا کنید، از من بخواهید. توجه فرمودید؟ مورد دوم، پیامبر علیه السلام ما را راهنمایی فرموده که چگونه دعا کنیم و چگونه وارد دعا شویم. خب الان این همه به عنوان اسباب فراهم میکنیم، دعا میکنیم. چرا دعا میکنیم؟ چون تابع فرامین رب العالمین میباشیم و تابع فرامین نبوی علیه السلام میشویم. الان امر دیگری میماند و اون نتیجه دعا. نتیجه دعا به ما ربطی ندارد. نتیجه دعا، پذیرش دعا، استجابت دعا نزد الله ذوالجلال می باشد، نزد پیامبر هم نیست علیه السلام. توجه فرمودید؟ فقط و فقط اون کسی که دعاها را استجابت می کند خود الله ذوالجلال لا غیر. الان پس ما وظیفه شرعیمان این است که دعا کنیم، اما این که استجابت شود، نتیجه دعا چه باشد، این در واقع به حیطه ما نیست، از حیطه ما خارج است. ما نمیتوانیم در این مورد باز هم در واقع امری داشته باشیم و یا اینکه توقعی داشته باشیم و اینکه در واقع در نهایت به ظاهر اگر احساس کنیم که دعای ما استجابت نشود
گله‌مند باشیم. نه، چنین نیست. ما به ظاهر چنانکه این دعاها در واقع داشتیم و اون مشکل حل نشد، ما در واقع هر کدام از ما به عنوان مسلمان به ظاهر قضایا نگاه میکنیم. توجه فرمودید؟ به ظاهر قضایا نگاه میکنیم که بله من این همه دعا کردم اما استجابت نشدم. ولی ما نبایستی فقط به ظاهر قضایا نگاه کنیم و فقط نه این که فقط به همان مشکلی نگاه کنیم. نه، چنین نیست. ممکن است اون چیزی که در مورد اون دعا میکنیم و اصرار میکنیم و خواسته ما اون همان شی می باشد، ممکن است در واقع این امر اگر تحقق یابد به نفع ما نیست. پس توجه فرمایید که ما دعا میکنیم و فکر میکنیم که این امر اگر استجابت شود دیگر مشکلات من حل است، اما الله ذوالجلال عالم الغیب می باشد، احکم الحاکمین است. او میداند که چه چیزی به نفع بنده اش می باشد. او میداند که استجابت این دعا به نفع بنده اش می باشد و یا خیر. توجه فرمودید؟ و اینجاست که ما فقط نبایستی که فقط به ظاهر قضیه و به ظاهر دعاهایمان نگاه کنیم و چه بسا هم در نتیجه همین دعاها مشکلات زیادی و دیگری از ما دفع و رفع شده. ممکن است در واقع در نتیجه همین دعاها، همین اصرار بر دعا و استمرار بر دعاها، الله ذوالجلال به لطف و کرمش مشکلات زیادی که ممکن بود قرار بود و به علم الله واحد عزوجل برمیگردد که ممکن است دوچار اون مشکلات شویم، ولی در نتیجه این دعاها از ما رفع شدند. پس توجه فرمودید که ما نبایستی در واقع به ظاهر قضیه نگاه کنیم و بگوییم که خب ما مدتی دعا کردیم و استجابت نشد. نه، چنین نیست. مورد دوم، باز هم در روایت ها چنین آمده است که اگر بنده مسلمانی دعایی کند در این دنیا دعاهای زیادی داشته باشد و همانطوری که عرض کردم به ظاهر دعاهایش استجابت نشده، اما اینجاست که الله ذوالجلال به لطف و کرمش این همه دعاهای بنده در پرونده اعمالش ثبت و ضبط و قید می شوند. توجه فرمودید؟ یعنی این که نتیجه این دعاها، این اجر و ثواب این دعاها فردای روز قیامت به این بنده بخشیده می شود. و همانطوری که در روایت ها آمده است، این بنده مسلمان زمانی که در جهان آخرت در روز قیامت اونجاست که همه مردم دنبال یک حسنه ای می باشند. همه مردم دنبال این هستند که یک نیکی به نیکی هایشان افزوده شوند تا اینکه وارد بهشت شود. پس اینجاست که این بنده در اونجا شاد و خوشحال می شود و حتی شادیش بیشتر می شود بر اینکه چه بهتر و زیبا شده که در دنیا دعاهای من، اون چیزی که دنبال اون هستم، در واقع به من داده نشده و نتیجه دعاهایم و ثواب دعاهایم امروزه دارم میبینم. پس توجه فرمودید که الله ذوالجلال در واقع اعمال بندگان خودش را نادیده نمیگیرد، از اعمال بندگانش غافل نیست. ولا یظلم ربک احدا. الله ذوالجلال عادل است و به کسی ظلم نمی کند. بنده مسلمانی که معتقد است که این همه دعا کردم، داشتم راز و نیاز داشتم و الی آخره، اینجاست که اگر در این دنیا استجابت نشود، پس در جهان آخرت در پرونده اعمال این بنده چه درج می شود. و این یک نوع عدلی از
عدالت‌های الله ذوالجلال، بر اینکه این دعاها بیهوده نرفتن. این دعاها در واقع به اونها توجه خاصی شده و در پرونده اعمالش، در پرونده اعمال این بنده در شده و در اونجا نتیجهش میبیند. پس این مورد مهمی است که ما بایستی در مورد اون در واقع این اعتقاد جازمی داشته باشیم، بر این که دعا میکنیم و الله ذوالجلال دعایمان را استجابت میکند و اگر هم به ظاهر احساس میکنیم که استجابت نشده ایم، این است که این دعا در پرونده اعمالمان قید می شود و پاداش این دعاها در جهان آخرت خواهیم دید. و مورد دیگری هم که در مورد دعا بایستی آداب یکی دیگر از آداب دعا بایستی به اون اشاره کرد، این است که چه دعایی داشته باشیم و چه گونه دعایی داشته باشیم. دعاهای مختلفی می توانیم داشته باشیم که به صلاح خودمان باشد و یا به صلاح در واقع اهل فامیل باشد، به صلاح دیگر بندگان باشد و یا اینکه به صلاح کل امت اسلامی باشد. پس یک فرد یعنی ضمن این که برای خودش دعا می کند، برای پدر و مادرش دعا کند، برای اصلاح و هدایت و در واقع توفیق اهل و خویشاوندان خودش دعا کند، برای در واقع پیروزی امت اسلامی دعا کند. زمانی که یک مسلمانی ببیند در نقطه ای از نقاط دیگر جهان اسلام اونجا برای مسلمانان مشکلاتی باشد، معضلاتی هست، درگیر مشکلاتی باشند، درگیر جنگی هستند و الی آخره، اینجاست که این بنده مسلمان وظیفه شرعیش این است که این احساس و این وجدانی داشته باشد که در مورد چه دیگر برادران مسلمان خودش دعایی داشته باشد. این هم یکی دیگر از موارد مهمی که بایستی در دعاها رعایت شود، این که برای دیگران هم دعا کنیم. باز هم وقتمان پایان رسید. همین مبحث مهم آداب دعا ان شاء الله تعالی به نشست آینده واگذار میکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.